مامان توی کلاس همه کتاب دارن به جز من. بابات امروز میخره. شما از هفته پیش دارین همینو میگین. امروز معلم بلندم کرد جلوی همه ازم پرسید. پسرم امروز کتابات میاد. خودم به بابات پول دادم. مطمئنی؟ مطمئنم. از سر خط بنویس دخترم. دارین درس میکنیم بچه ها؟ سلام خوش اومدی. علیک سلام. بابا اومد. عزیزم امروز خیلی گرمه، نه غذا خوردم نه آب. مامان کجاست؟ توی اتاقشونن، حالشون خوب نیست. آها. کتابای منو آوردی بابا؟ همونی که پولشو دادم؟ واقعا کتابامو نیاز دارم. اون چی؟ کتاباش کجاست؟ باز شوهرت اومد و اونو به حرف گرفتی مگه نه؟ حالا اینکه عروسم انتظاری ازش ندارم، اما تو هم لازم ندونستی حالی از مامانت بپرسی نه؟ نه خیر ماما، من تا رسیدم حال شما رو پرسیدم. حال منو از خودم باید بپرسی پسر جون. کسی مگه براش مهمه که دردمو بهت بگه یا دلش بسوزه؟ این که میره داروهای منو برای خودش قایم میکنه. خودم از زیر تخت پیداش کردم. من اصلا ندیده بودمش عمه. من داروهاتون آوردم. اینهاش. پس کتابای من چی؟ داروهای مادر بزرگ واجبتر بود. یعنی مامان داروها رو خریدی؟ من واسه کتاب حمزه پول داده بودم، اون پول من بود. این که میگی پول من یعنی چی؟ پول من یعنی پول من. مگه خودت پول در میاری که میگی؟ من این پولو در میارم. هر کاری دلم بخواد میکنم، یا کتاب میارم یا داروهای مامانمو میخرم. هر کاری که لازم بدونم انجام میده. اون پول خرجی خودم بود، شما بهم داده بودید برای لباسام. من نیاز خودمو در نظر نگرفتم و خواستم بچه‌م کتاب داشته باشه. به دیدی رسول، من این دارو رو به هیچ وجه نمیخورم، حتی اگه شده از درد بمیرم. مامان آخه چرا این دارو رو نمیخورین مامان؟ از پولای منه، شما از همه چی مهمتری. سلام علیکم مامان. علیکم سلام. مامان این داروهاتون چی شده؟ مشکلی پیش اومده؟ مشکل منم. وقتی بمیرم مشکلتونم تموم میشه. مامان این چه حرفی که میزنید؟ خدا نکنه. برو ببینم بابا. مامان الان خوشحال شدی؟ مامان بذار برات توضیح بدم. مامان ببخشید، یه کاریش میکنم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.